معلوم نیست این داماد لندهورشان رفته پی کدام الواتی آن وقت برای ما جیغ کش می آورند. یه وقت غیبت نباشه، ما که مطمئنیم به خاطر خلبازی ها، بدخرجی ها و بیفکری های لوبت گذاشته در رفته. ما اهل پشت سر حرف زدن نیستیم ها، ولی اینها با قبلم جاستین پهلو کردیم. کلپوره دم کن با نبات مرهم سرخ. نه نه می فرمودید؟ بله می گفتیم. به نظر ما خودشان داماد را چیز خور کردن، انداختن تای چاهی، کف طبیلهی جایی. ولی جای این حرفا چیه که میزنی؟ شاه و ملک اصلا اهل این حرفا نیستن. چرا همدم جان؟ سیاست که پدر و مادر ندارن. این حرفا رو نزنید، به گوش شاه میرسد. خب برسد، ما توی رویشان میگوییم از بودن داماد خیلی برایشان نبوده، حال میخواهن نمد ببافن. ولی این حرفا رو نزنید. چرا نگویی؟ معلوم نیست که بلایی سر جوان مردم آوردن، حالا مدعی شدن. راست میگویم، شاید خودمان بلوتوث را برده ایم یک جای قایم کرده ایم که یک بهانه‌ای بتراشیم برای کله پا کردن مستشار. آفرین به عقل ناقصت. تو بودی؟ نه. کی بود؟ ما بودیم خواهر جان. فخری جان، همین الان ذکر خیرت بود. چه خبر از بلوتوث خان؟ ما که مردیم از نگرانی. ما که اینقدر نگرانیم شما چه میکشید؟ بمیرم برای دل لعبت جان. ای وای، هم خیلی عوضی هستید هم خیلی پر رو. بله خیلی پر رویید ها. بله خودتان گم میشوید یا پشت رویتان کنیم؟ برویم. دیدید خانم جان، دوروبری های خودتان را خوب بشناسید. نبودید چه ها میگفت؟ میخواهیم بدانیم اگر ما را نمیدیدی تو چه ها میگفتی؟ من؟ میگفتم همچین بدم نشد، نیست و نابود شد، بودنش هیچ نفعی نداشت خانم جان. خودمان الکی بزرگش کرده بودیم ها. سیبیلم نداشت، به قافیه های شعر لوبت هم گیر میداد، لباس پوشیدنش خیلی بد بود. ببینی لوبت چیا میگه پشت سرش. میاد خونه بعد میگیره میخوابه، همش تخت دستشو میذاره زیر سرش. سرش ای نمیدونی چیه. بگی همش دوست داره.